أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. امام نووی رحمه الله در آخرین باب کتاب ریاض الصالحینش میگوید: باب بیان ما اعد الله تعالی للمؤمنین فی الجنة، یعنی باب در مسئله بیان کردن آن چیزی که آماده کرده است الله تبارک و تعالی برای مؤمنان در جنت، آن نعمت و آن لذت هایی که الله سبحانه و تعالی، آن جایگاه هایی که الله تبارک و تعالی برای مؤمنان آماده کرده است. پس این باب در آن همین مسئله می باشد. امام نووی رحمه الله اول در زیر این باب 4 آیت برامون تقدیم میکند که الله سبحانه و تعالی برای مؤمن ها چی آماده کرده است. بعد از آن میگذرد در قسم حدیث ها. اولین آیتی که در زیر این باب میارد میگد: قال الله تعالی، الله سبحانه و تعالی گفته است در سوره حجر آیت 45 تا 48. الله سبحانه و تعالی میفرماید: ان المتقین فی جنات و عیون، یعنی هر آینه برای انسان هایی که متقی هستند، اهل تقوا هستند، فی جنات و عیون، یعنی که در جنت ها می باشند، و عیون همچنین در کنار چشمه ها می باشند. اهل تقوا در جنت در نزد چشمه ها هستند. الله سبحانه و تعالی براشون میگوید: ادخلوها بسلام آمنین، بدرایید شما ای اهل تقوا به جنت، بسلام یعنی در سلامتی کامل، یعنی از تمام غم و اندوه دور داخل جنت شوید. آمنین در امنیت زندگی بکنید در داخل جنت. بعد از این الله سبحانه و تعالی میگوید: و نزعنا ما فی صدورهم من غل اخوانا على سرر متقابلین. و نزعنا ما فی صدورهم من غل، الله میگوید ما گرفتیم آن چیزی که در دل اونها بود از غل، از بدبینی و دشمنی و عداوت و کینه که در دل انسانیت بود، در دل اهل تقوا بود. الله سبحانه و تعالی میگه ما اینها را از اونها میگیریم اخوانا، پس ما اونها را برادر یکدیگر قرار میدیم، اونها با یکدیگر برادروار میشوند. علی سرر متقابلین، اونها بر بالای تختها متقابلین یعنی روبروی یکدیگر قرار میگیرند. متقابل هستند، روبروی یکدیگر قرار میگیرند. علما میگن متقابلین به خاطر آن هست که دیگر اونها کینه و کدرت و بدبینی و چیزی ندارند که به یکدیگر پشت بگردانند. از این حساب اونها همه روبرو میشوند، روبرو با یکدیگر جمع میشوند. لا یمسهم فیها نصب و ما هم منها بمخرجین. الله سبحانه و تعالی میگه لا یمسهم فیها نصب، یعنی که در اون جنت نصب یعنی خستگی و رنج به اونها نمیرسد. لا یمسهم، به اونها نمیرسد در داخل جنت نصب یعنی خستگی و رنج و بیماری و مشکلات بالای اونها نمیآید. و ما هم منها بمخرجین، و همچنین اونها از جنت بیرون نمیبرایند، بیرون نمیشوند، یعنی همیشه دیگر در جنت باقی میمانند. پس این اولین آیتی بود که امام نووی رحمه الله در زیر این باب برای آن چیزی که الله سبحانه و تعالی برای اهل ایمان آماده کرده است در جنت، این آیت را برامون تقدیم کرد. اکنون میگذرد در دومین آیت. دومین آیتی که میارد میگد: و قال تعالی، و گفته است الله سبحانه و تعالی سوره زخرف آیت 68 تا 73. الله سبحانه و تعالی در سوره زخرف آیت
68 تا 73 میگوید یا عبادی لا خوف علیکم اليوم ولا انتم تحزنون. الله میگه ای بندگانم، یا عبادی ای بندگانم، لا خوف علیکم اليوم، یعنی ترس دیگر شما امروز نداره، دیگر ترس امروز در بالای شما نیست. ولا انتم تحزنون، و همچنین شما دیگر امروز غمگین نمیشوید. علما میگویند خوف انسانیت از آینده دارد که در آینده چی میشود، خوف و ترس دارد. و غمگین برای گذشته می شود انسان که در گذشته چی چیزها را از دست داده است. پس برای اهل جنت دیگر هر دین ها برداشته می شود، دیگر نه ترس دارند و نه دیگر اندوهگین می شوند، زیرا که در دنیا عملهایی کردن که داخل جنت شدن. دیگر جنت جای ناز و نعمت است، دیگر ترس و وهمی در داخل جنت وجود ندارد. بعد از این آیت بعدیش، آیت 69، الله سبحانه و تعالی میگه الذين آمنوا بآياتنا وكانوا مسلمين. الله میگه الذين آمنوا، یعنی کسانی که ایمان آوردن، بآیاتنا، با آیاتهای ما، با احکامی که الله سبحانه و تعالی نازل کرده است، با قرآنی که الله سبحانه و تعالی نازل کرده است، با این ایمان آوردند و کانوا مسلمین، و از جمله مسلمانان بودن، یعنی مسلمان های جوارحی، به جوارحشان، به اعضای بدنشان اسلام رو تطبیق کردند، به اعضای بدنشان، یعنی که الذین آمنوا بآیاتنا، این قلبی است، یعنی در داخل قلبشان مطمئن و یقین داشتند به اسلام و به ارکانی که اسلام دارد، با ارکان ایمان اطمینان یقین کامل داشتن. و کانوا مسلمین، این مسلمینش عملهای ظاهری است، یعنی نماز میخواندن، روزه میگرفتن، حج میرفتن و مالشون به نصاب میرسید، زکات مالشون رو میدادند. پس این مسلمین یعنی که عملهای ظاهری را همچنین انجام میدادند. پس هم عملهای باطنی، عملهای قلبی که ایمان آوردن و این عملهای قلبی، و همچنین عملهای ظاهری و جوارح که نماز خواندن و روزه گرفتند و دیگر عملهایی که با جوارح انجام داده میشه، اینا را همه را میگه انجام میدادند. الله اکنون این طور مردم چی میگوید؟ میگوید ادخلوا الجنة انتم و ازواجکم تحبرون. الله میگوید که ادخلوا الجنة، داخل جنت شوید شما ای مسلمانان، ای اهل تقوا، و ازواجکم، و همچنین امثال شما مؤمنان میتوانند داخل جنت شوند. و یا بعضی مفسران میگه که و ازواجکم یعنی همسرهایتان، شما ای اهل ایمان با همسرهایتان داخل جنت شوید. بعضی علما میگن ازواج در اینجا همسر نیست بلکه امثال هست، یعنی هم مثلای خودتان. پس بدروید داخل جنت شما ای اهل ایمان و ازواجکم و امثال شما انسان های با ایمان داخل جنت میشوند. تحبرون هستند، یعنی غرق شادی هستند، یعنی مکرم و محترم هستید و مکرم و محترم گردانده میشوید، زیرا که شما داخلی جنت پرناز و نعمت میشوید. بعد از این الله سبحانه و تعالی آیت 71 میگوید یطاف علیهم بصحاف من ذهب و اکواب. یطاف علیهم یعنی که به گردش انداخته می شود، منظورش که چرخانده می شود، علیهم به نزد اهل جنت، بصحاف یعنی کاسه هایی که من ذهب از طلا هستند، و اکواب همچنین جام ها، کاسه و جام های، کاسه و پیاله های طلایی به گردش می درآید در نزد اهل ایمان در داخل جنت. و فیها در داخل این کاسه و اون جام ها چی است؟ و فیها یکی در داخل جنت، و فیها ما تشتهیه الانفس، یعنی در داخل جنت هر آنچه که بخواهد دل انسان وجود دارد. هر چیزی که میخواهی از نعمت در داخل جنت هست.
و تلذ الاعین، و به هر چیزی که لذت میبرد چشم ها لذت میبرد، در داخل جنت اون چیز وجود دارد. و انتم فیها خالدون. الله سبحانه و تعالی میگوید شما ای اهل ایمان در داخل جنت خالد و مخلد و جاویدانانه و همیشه میباشید، دائمی در داخل جنت میباشید. یعنی که رنگ دنیا نیست موقتی باشد، بلکه جنت دائمی هست. و تلك الجنة التي اورثتموها بما کنتم تعملون. میگد و تلك الجنة، اون جنت است که اورثتموها، یعنی که به شما رسیدگی است، شما میراث بردید. در مقابل چی؟ بما کنتم تعملون، در مقابل آن کارهایی که، عملهایی که، عبادتهایی که انجام میدادید. در مقابل آن عملهاتان شما جنت را میراث بردید، جنت را از خود کردید و جنت را صاحب شدید. لکم فیها فاکهة کثیرة منها تأکلون. الله سبحانه و تعالی میگه برای شما ای اهل ایمان در داخل جنت میوه های بسیار است. منها تأکلون، بعضی از اون میوه ها را شما میخورید. یعنی در جنت میوه چنان زیاد هست که شما بعضی از اونها را میخورید و بعضی از اونها را استفاده میبرید. پس این بود سوره زخرف آیت 68 تا آیت 73. این دومین آیتی بود که امام نووی رحمه الله در زیر باب آن چیزی که الله سبحانه و تعالی برای مؤمنین آماده کرده است در جنت تقدیم کرد. و سومین آیتی که امام نووی رحمه الله میارد میگد و قال تعالی، و گفت الله تبارک و تعالی، سوره دخان آیت 51 تا 57 است. الله سبحانه و تعالی در سوره دخان آیت 51 چنین میگوید که ان المتقین فی مقام امین. الله میگوید هر آینه انسانهای با تقوا در جایگاه امن خواهند بود. در مقام، در جایگاهی که امین است، اونجا امن هست، اونجا دیگر مشکلات نیست، ترس نیست، غم نیست. فی جنات و عیون، در باغها و در نزد چشمه ها خواهند بودن انسانهای با تقوا. یلبسون من سندس و استبرق متقابلین. الله سبحانه و تعالی میگوید انسانهای جنتی، انسانهای با تقوا، یلبسون، میپوشند لباسهایی که من سندس است، از ابریشم نازک و تنک است، و استبرق، از ابریشمی که غفص است، متقابلین، در مقابل یکدیگر می ایستند. چطوری که در آیت بالا گفتیم که به یکدیگر پشت نمیگردانند بلکه روبرو می ایستند. کذالک و زوجناهم بحور عین. الله سبحانه و تعالی میگوید کذالک، یعنی بیشتیان اهل جنت چنین است که و زوجناهم بحور عین، اونها را به ازدواج دادیم، اونها را همسر دادیم. اون همسرهاشون کی است؟ حور عین است. حور عین یعنی چی؟ یعنی که زنهایی که چشمای زیبا دارند. اصلا حور گفته جمع حورا هست. حورا یعنی زیبا، و عینا یعنی چشم کلان، چشمهای کلان زیبا دارند. پس اونها را میگن چی؟ حور العین. حور العین. پس الله سبحانه و تعالی میگوید ما برای اهل ایمان، اهل جنت، زنهای از حور العین نصیب گرداندیم. یدعون فیها بكل فاکهة آمنین. یدعون یعنی طلب میکنن جنتی ها، فیها در جنت، بكل فاکهة یعنی هر میوه‌ای را که بخواهن، هر میوه را بخواهن اهل جنت طلب میکنن، آمنین هستند، با کمال راحت، یگان مشکلی پیدا نمیکرد. امروز ببین و حالت میشود که یک میوه میفارد باید رفته از بازار خریداریش کنی، یا در خانت هم باشد باید بالای درخت ببرای اون را از اون بالا
چینده آورده پاک کرده، بعد از اون را استفاده برید. در جنت این طور نیست. در جنت آمینین است، یعنی کمال راحت با تو است. هر چیزی را که میخواهی به نزدت میآید، آورده می شود. هر چیزی را که میخواهی آماده است برای استفاده بری و برای تناول کردن. الله میگوید لا یذوقون فیها الموت الا الموتة الاولی. الله میگوید نمیچشند جنتی ها در جنت مرگ را مگر همون مرگ یکم را. مرگ یکم یعنی که از این دنیا وقتی وفات میکنی پس به دنیای آخرت انتقال میابی، انا همین را در نظر دار. موتة الاولی همین را میگن. پس در این دنیا زندگی میکند و در آخر مرگ میچشد، همین آخران بار مرگ چشیدنش است. بعد از این دیگر مرگ وجود ندارد. و وقاهم عذاب الجحیم. و الله سبحانه و تعالی دور میگرداند، حفظ میکند اهل جنت را عذاب الجحیم، یعنی از عذاب دوزخ. اهل جنت از عذاب دوزخ در امان هستند و دور هستند و محفوظ میباشند. فضلا من ربک. همه این ناز و نعمت و از دوزخ را دور کردن و اینها همهش میگه فضل از جانب پروردگارت میباشد. ذلك هو الفوز العظیم. انا همان پیروزی بزرگی است. پیروزی بزرگ همین است که انسان در این دنیا عملهای را انجام بدهد که در آخرت صاحب این مقام، صاحب این جایگاه بگردد. این بود سومین آیتی که امام نووی رحمه الله در زیر این باب برای ما و شما تقدیم کرده است. آخرین آیت در زیر این باب، چهارمین آیت، امام نووی رحمه الله میگوید و قال تعالی، و گفته است الله تبارک و تعالی سوره مطففین از آیت 22 تا 28. الله سبحانه و تعالی میفرماید ان الابرار لفی نعیم. هر آینه میگه انسان هایی که نکوکار هست، ابرار کسانی که عملهای نیک انجام میدن، انسان های نیک انجام دهندگان، اونها میگه لفی نعیم، در نعمت هستند. علی الارائک ینظرون. علی الارائک ینظرون یعنی بر بالای تخت ها و بر بالای دیوان ها و کرسل هایشان ینظرون، به این طرف و به آن طرف نگاه میکنند، یعنی در کامل راحت و استراحت هستند. در بالای کرسل های ملایم و در بالای دیوان های ملایم به این طرف و آن طرف نگاه میکنند. تعرف فی وجوههم نظرة النعیم، یعنی درک میکنی، میفهمی در روی انسانهای جنتی نظرة النعیم است، یعنی سبزی و خوشی نعمت را در روی اهل جنت حتی میبینی. یعنی چنان خرسند هستند، چطوری که انسان بسیار خرسند شود، دیدن برابر میفهمی که همین انسان بسیار در حالت خرسندی قرار دارد. پس اهل جنت میگوید انا همین طور هستند. از رویهایشان فهمیده میشود که اینها در نعمت کامل قرار دارند. یسقون من رحیق مختوم. یسقون یعنی نوشانیده میشوند اهل جنت من رحیق مختوم، یعنی که از شراب تازه که مختوم است. رحیق یعنی نوشاکی پاک و تازه که مختوم است، یعنی مهر شدگی است، مهر زدگی انشه. در انا همین از شرابی تازه که مهر زده هست، اهل جنت از انا همون شراب ها می نوشند. ختامه مسک، یعنی که مهری اون شراب های پاک و تازه مسک می باشد، بوی مسک میکند. وقتی که میگه انسان میکشایدش، اون بوی مسک میکند. و فی ذلک فلیتنافس المتنافسون. الله سبحانه و تعالی میگوید پس باید درباره این طور مکان یتنافس المتنافسون، یعنی مسابقه بکنند و رقابت بکنند انسانهای رقابت کننده، کسانی که میخواهند رقابت بکنند. رقابت پس برای این طور مکان ها میباشد.
این طور مکانهایی که ناز و نعمت ابدی دارد، یعنی رقابت و مسابقه نه برای دنیا و نه برای جایی که گذرا هست برای اونجا باشد، بلکه رقابت و مسابقه برای کجا است؟ برای انا این طور مکانی که ابدی و دائمی است. پس الله میگه و فی ذالک، پس باید درباره این طور مکانها مسابقه و رقابت بکنن رقابت کنندگان. و مزاجه من تسنیم، و مزاجه یعنی که آمیخته میشدگی، چیزی که با اون آب رحیق، آب خالص و پاکیزه همراه می شود، یعنی که اون چیزی که با اون آبی تازه همراه می شود، من تسنیم یعنی از آبی بالایی می باشد، از آبی که تسنیم است. تسنیم آبی رو که از بالا می ریزد، از بلندی می ریختگی رو آبهای تسنیم میگویند. یعنی که مزاجه یعنی که همراه میشدگیش، آمیختش یا چیزی که همراه کرده میشود با اون رحیق، از چی است؟ من تسنیم است، از آبی که از بلندی میریزد. بعضی میگن تسنیم نامی چشمه هست در جنت، چطور که الله خودش میگه که عینن یعنی که چشمه هست، تسنیم چشمه هست، یشرب بها المقربون، می نوشند از آن چشمه انسان‌هایی که مقرب هستند، انسان‌هایی که بسیار به الله جل جلاله نزدیک هستند، از آب این چشمه تسنیم می نوشند. پس این بود چهارمین آیت و آخرین آیتی که امام نووی رحمه الله در زیر این باب برامون تقدیم کرده است. اکنون امام نووی میگوید والآیات فی الباب کثیرة معلومة، میگه آیت ها درباره نعمت های جنت خیلی بسیار هستند و معلوم هستند. پس همچون نمونه فقط 4 آیت برامون تقدیم کرد و الا میگوید برای جنت، برای نعمت هایی که الله برای اهل ایمان در جنت آماده کرده است خیلی زیاد میباشند. اکنون امام نووی رحمه الله در قسم حدیث ها میگذرد. اولین حدیث این باب حدیث 1879 کتاب ریاض الصالحین است. امام نووی رحمه الله میگوید و عن جابر رضی الله عنه قال، یعنی از جابر رضی الله عنه روایت است که گفت قال رسول الله صلی الله علیه و سلم، میگه رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودند یأکل اهل الجنة فیها، یعنی میخورن اهل جنت در داخل جنت، در داخل جنت خوردن هست، و یشربون و نوشیدن هم هست، اهل جنت می نوشن، ولا یتغوطون اما نجاست نمی کنن، و در جنت دیگر اونجا دشت کردن و نجاست کردن وجود ندارد. ولا یمتخطون و همچنین در جنت آب بینی وجود ندارد، آب بینی آمدن و آب بینی شدن وجود ندارد. ولا یبولون و در جنت همچنین پیشاب کردن هم نیست، در جنت پیشاب کردن وجود ندارد. ولكن طعامهم ذلك جشاء کرشح المسکی، ولیکن میگوید البته را، ولکن یعنی که البته را، طعامهم ذلك یعنی بعد طعام خوردنشان در جنت وقتی که بعد طعام میخورد، جشاء یعنی که بادی معده میدهند و آروق میزنند و کرشح المسک، آروق زده اشان بادی معده اشان به مثل رشح مسک است، به مثل بوی مسک است. یلهمون التسبیح و تکبیر و اهل جنت الهام میشوند تسبیح و تکبیر برایشان. یعنی چی؟ یعنی طبیعی اهل جنت تسبیح و تکبیر میگویند، کما یلهمون النفس، چی طوره که به اختیار یا همچنانه که به اختیار نفس میکشند. ببین انسان به اختیار نفس میکشد، پس اهل جنت انا همین طور به اختیار و براشون الهام میشود تسبیح و تکبیر که همیشه تسبیح و تکبیر گفته میگردن، سبحان الله و الله اکبر گفته
میگردند. رواه مسلمون، این حدیث را امام مسلم رحمه الله روایت کرده است. پس این بود اولین حدیثی زیر باب آن چیزی که الله سبحانه و تعالی برای اهل ایمان آماده کرده است. بعد از این امام نووی رحمه الله حدیث 1880 کتاب ریاض الصالحین را می آورد و میگوید: و عن ابی هریره رضی الله عنه قال، یعنی از ابو هریره رضی الله عنه روایت است که گفت: قال رسول الله صلی الله علیه و سلم، میگه رسول الله صلی الله علیه و سلم گفتند که قال الله تعالی، الله سبحانه و تعالی میگوید: اعددت لعبادی الصالحین ما لا عین رأت. الله میگوید آماده کردم، این حدیث قدسی است. الله سبحانه و تعالی میگوید آماده کردم برای بندگان صالحم ما لا عین رأت، چیزهایی را که چشم اون چیزها را ندیده است، ولا اذن سمعت، و آن چیزها را گوش هم نشنیده است، ولا خطر علی قلب بشر، و همچنین خطورم نکرده است آن نعمتهایی که الله برای اهل ایمان، برای بندگان صالحش آماده کرده است، بر دل انسانیت خطور کردگی نیست. یعنی در فکرش هم نبودی، حتی خیال هم نمی کردی که در جنت اینقدر ناز و نعمت زیاد باشد. الله انا همون طور ناز و نعمت را آماده کرده است برای بندگان صالحش. پس از این میگه پیغمبر صلی الله علیه و سلم گفتند که وقرؤوا ان شئتم، یعنی ای مردم بخوانید اگر میخواهید سوره سجده آیت 17 را که الله میگوید: فلا تعلم نفس ما اخفی لهم من قرة اعین جزاء بما كانوا يعملون. الله سبحانه و تعالی میگوید فلا تعلم نفس، یعنی هیچ کس نمیداند، هیچ کس نمیداند ما اخفی لهم، یعنی آن چیزی که پنهان کرده شده است برایشان، من قرة اعین، یعنی که از روشنی چشمها، جزاء بما كانوا يعملون، پاداش برای آن عملهایی که انجام میدادند. یعنی برای عملهایی که در این دنیا انجام میدادید، آن چیزهایی که الله سبحانه و تعالی آماده کرده است و پنهان کرده است شما نمیدانید، پس اونها را شما نمیدانید ای انسانیت، پس شما اون را نمیدانید. الله سبحانه و تعالی اون چیزها را آماده کرده است. اونها برای چی است؟ جزاء بما كانوا يعملون، پاداشی اون عملهای نیکتون هست که در دنیا انجام دادید، اون عملهای نیک را. این حدیث متفق علیه است. این بود حدیث 1880 کتاب ریاض الصالحین. بعد از این امام نووی رحمه الله حدیث 1881 کتاب ریاض الصالحین را میآورد و میگوید: و عنه قال، یعنی از ابو هریره رضی الله عنه روایت است که گفت: قال رسول الله صلی الله علیه و سلم، میگه رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودند: اول زمرة يدخلون الجنة على صورة القمر لیلة البدر. پیغمبر صلی الله علیه و سلم میگوید اولین گروهی که داخل جنت میشوند على صورة القمر، یعنی که رویهای اونها به مثل ماهی لیلة البدر است، یعنی شب 14 است. پس اولین طایفه که داخل جنت میشوند اونها مردمایی هستند که روحایشان، چهرهایشان به مثل ماه 14 روشن و نورانی می باشد. ثم الذين يلونهم على اشد کوكب دری فی السماء، پس میگه کسانی که بعد از اینها پس از گروه اول داخل جنت می شود، على اشد کوكب دری فی السماء، یعنی که چهرهایشان به مثل روشنترین ستاره های آسمان می باشد. چهرهایشان به مثل روشنترین، نورانی ترین
ستاره آسمان می باشد اضاءتا، از روی روشنی و از روی نورانی بودن. پس پیغمبر صلی الله علیه و سلم میگوید، دو گروه را بیان کرد، بعد از این میگوید لا یبولون ولا یتغوطون، یعنی اهل جنت پیشاب نمی کنند، ولا یتغوطون، نجاست نمی کنند، همچنین دشت نمی کنند، ولا یطفلون، و مردم جنت همچنین آب دهان ندارند، آب دهان نمی کنند، ولا یمتخطون، و اهل جنت همچنین آبی بینی نمی کنند. امشاطهم الذهب، پس شانه های اهل جنت از طلا است. شانه هایی که اهل جنت استفاده می برند از طلا می باشد. و رشحهم المسک، و عرقی اهل جنت به مثل بوی مسک دارد، بوی مسک می کند. و مجامرهم الالوة عود الطیبی، و آتشدانهای اهل جنت، عود یعنی که همون چوبه های یا که عطرهای خوشبویی که است، عود و طیب است، یعنی که عودهای خوشبو هست. اهل جنت را آتشدانهایشان از چوبه های هست که از اونها خوشبویی گرفته می شد، یعنی که از عود طیب است، یعنی که بگیم خوشبو هستند. ازواجهم الحور العین، زنهای اهل جنت حور العین ها می باشد، یعنی که زنهای چشم زیبا می باشند. علی خلق رجل واحد، در بعض روایت میگه علی خلق رجل واحد، یعنی در اخلاق همانند یک مرد هستند، یعنی همهشان به مثل یک انسان هستند دیگر. در اونجا بدبینی و دشمنی و کینه و عداوت و این چیزها دیگر وجود ندارد. على صورت ابیهم آدم 60 ذراعا فی السماء، یعنی که على صورت ابیهم آدم، یعنی قد و قامتشان به مثل قد و قامت پدرشان آدم علیه السلام می باشد که 60 ذراع می باشد، یعنی اهل جنت قدهایشان 60 ذراع می باشد. فی السماء در بلند بودن، در بلندیشان 60 ذراع می باشد. اهل جنت را قد و قامتشان چطوری که آدم علیه السلام را قد و قامتش 60 ذراع بود. این بود حدیث 1881 کتاب ریاض الصالحین که میگه این حدیث متفق علیه می باشد. اکنون یک روایت دیگر در پایانش ذکر میکنند، میگه و فی روایت للبخاری و مسلمین، یعنی در یک روایت دیگر در بخاری و مسلم همچنین آمدگی است که آنیتهم فیها الذهب، یعنی ظرف هایی که برای طعام خوری و برای نوشاکی استفاده میبرند، میگه انا همون ظرف هایشان ذهب است، از طلا هست. و رشحهم المسک، و عرقی اهل جنت مسک می باشد. ولکل واحد منهم زوجتان یرا مخ سوقهما من وراء اللحم من الحسن، میگه برای هر یک از اون اهل جنت زوجتانی، دو زن می باشد. هر یک اهل جنتی دو زن دارد. این دو زن از زنهای دنیا هست، نه از حور العین. از حور العین عددهای زیاد است، اما دو زن همراهشان هست، یعنی که از زنهای دنیا الله سبحانه و تعالی برای هر یک مرد جنتی دو تا زن میتید. یرا مخ سوقهما من وراء اللحم من الحسن، یعنی که دیده می شود مخ سوقهما، یعنی که مغز استخوان پایهایشان، من وراء اللحم، از پشت گوشتهایشان، من الحسن، از زیباگی، یعنی از زیباگی مغز استخوان پایهایشان دیده می شود. تا همین اندازه زنهای زیبا و زنهای خوشگل را الله تبارک و تعالی برای مردهای جنتی می دهد. لا اختلاف بینهم، میگه اختلاف دیگر در بین اهل جنت وجود ندارد. ولا تباغض،
همچنین بد دیدن در بین اهل جنت وجود ندارد، دیگر بدبینی نیست. قلوبهم قلب رجل، یعنی دلهای جنتی ها همانند دل یک نفر است. چون که دل یک انسان در داخلش برای خودش مثلا دشمنی و عداوت ندارد، همین طور است. پس دلهایشان به مثل دل یک شخص است. یسبحون الله بکرة و عشیه، یعنی تسبیح میگویند، پاک و منزه میدانند الله تبارک و تعالی را سحر و بیگه یاد الله را میکنند، تسبیح میگویند و تکبیر میگویند و ذکر الله جل جلاله را میکنند اهل جنت. قوله صلی الله علیه و سلم، یعنی سخن پیغمبر صلی الله علیه و سلم که در این حدیث گفت که علی خلق رجل واحد، یعنی که با اخلاقی همانند اخلاقی یک مرد. میگه رواه بعضهم فی بفتح الخاء و اسکان اللامی، میگه بعض راوی ها این حدیث رو حرف خا را فتحه کرده و لام ساکین کرده که خلق، و بعضهم بضمهما، و بعضیشان هر دویش رو ضمه کرده که خلق یا خلق یا خلق، هر دوش یعنی دو روایت داریم، روایت خلق و روایت خلق. پس هر دو میگه و کلاهما صحیحون، یعنی هر دویشان صحیح می باشد. میشه بگوی که علی خلق رجل واحد، میشه بگوی علی خلق رجل واحد، هر دو روایت ها صحیح می باشد. پس این بود دو روایت در زیر حدیث 1882 کتاب ریاض الصالحین. بعد از این امام نووی رحمه الله حدیث 1882 کتاب ریاض الصالحین را می آورد و میگوید و عن المغیرة ابن شعبة رضی الله عنه عن رسول الله صلی الله علیه و سلم قال، یعنی از مغیره ابن شعبه رضی الله عنه روایت است، از رسول الله صلی الله علیه و سلم روایت کرده میگوید سأل موسی علیه السلام ربه، یعنی که پرسید موسی علیه السلام پروردگارش را. حضرت موسی میگه الله را پرسان شد که ما ادنا اهل الجنت منزلتا، یعنی که پایین ترین یا کمترین جایگاه جنت کی دارد، یعنی چی شخص کی است که در پایین ترین جایگاه جنت باشد؟ قال، میگه الله سبحانه و تعالی گفت که هو رجل، اون مرد هست که یجیء بعد ما ادخل اهل الجنت الجنت، یعنی می آید بعد از اون که در آورده شد یا در آمدند اهل جنت به جنت، بعد از اون که جنتی ها به جنت در آمدند، پس یک مرد میگه آورده میشه و که یک مرد می آید. فیقال له، پس این مرد را گفته می شود که ادخل الجنت، یعنی داخل جنت شو. فیقول ای ربی، اون مرد می گفته است که ای پروردگارم، کیف وقد نزل الناس منازلهم، می گفته چطور من بدرم داخل جنت شوم که جای گرفتن مردم جایهایشان را، یعنی مردم مکانهایشان را گرفتن، و اخذوا اخذاتهم، و گرفتن مردم نصیبهایشان را، آن چیزی که اخذاتشان بود یعنی که آن چیزی که حقشان بود مردم حقشان را گرفتن. فیقال له، پس میگه برای این مردی که آخران آمده است، پس برای این گفته میشه، این مرد میگه که مردم همه جایها را گرفت، دیگر جای نیست و مردم هر کس جایها را گرفتن، دیگر در جنت جای نیست. فیقال له، پس میگه برای این مرد گفته میشه است که اترضا ان یکون لک مثل ملک ملک من ملوک دنیا، میگفته است که آیا راضی میشوی تو که برای تو مثلی پادشاهی از پادشاهان دنیا را به دستت بدهیم؟ یعنی یک پادشاه دنیا چقدر جا دارد، چقدر مکان دارد، چقدر مسافت دارد، آیا میخواهی که انا همین مسافه برای تو بدهیم؟ فیقول رضیت ربی، پس اون مرد میگفته است که راضی شدم ای پروردگارم، یعنی راضی هستم همین قدر مکانم بدهی، راضی هستم. فیقول،
پس میگفته است الله تبارک و تعالی لک ذلک، یعنی برای تو به اندازه ملک یک پادشاه ملک دادم، و مثله با یک برابر از اون زیادتر، و مثله دو برابر از اون زیادتر، و مثله سه برابر از اون زیادتر، و مثله چهار برابر، یعنی قطعی اون یک حق پادشاه 5 برابر، 5 برابر الله میگفته است برای تو دادم. فیقول فی الخامستی، وقتی میگفته 5 برابر برات که دادم، در پنجم رسیدن میگفته است که رضیت ربی، راضی شدم ای پروردگارم، یعنی راضی شدم بس است 5 برابر ملک یک پادشاهی دنیا برام بدهی بس است. فیقول، پس میگفته است الله جل جلاله که هذا لک، یعنی انا همین 5 برابر ملک یک پادشاهی دنیا برای تو بود، و عشرت امثاله، و 10 برابر اون، الله اکبر، 10 برابر اون برای تو هدیه بود. ولک ما اشتهت نفسک، و برای تو هر چی که نفست میخواهد، چیزی میخواهی هست. و لذت عینک، و برای تو هر چیزی که عین و چشم تو لذت میبرد، هر لذتی که میخواهی برای تو داده شود و تو اختیار بکن. فیقول رضیت ربی، پس اون مرد میگفته است که راضی شدم ای پروردگارم. قال ربی فاعلاه منزلتا، پس میگه حضرت موسی علیه السلام اکنون فهمید که کمترین مکان اهل جنت، جایگاهی که اهل جنت دارن، برابر به 10 پادشاهی و ملکی یک پادشاه دنیا هست. اکنون گفت که ای پروردگارم فاعلاه منزلتا، اکنون بالاترین جایگاه را کی دارد، چی مسافه و چی اندازه جایگاه دارد؟ قال اولئک الذین اردت، الله سبحانه و تعالی میگفته است اونها کسانی هستند که اردت، من اونها را اختیار کردم، من اونها را برگزیدم، آنها را اختیار کردم. غرست کرامتهم بیدی، الله میگفته است شناندم درختی کرامتشان رو به دست خودم. الله میگفته است درختی کرامتی آنها رو من به دست خودم شناندم. و ختمت علیها، و مهری ابدیت را که اصلا فانی نمی شود خودم زدم بر اون نعمت هایی که اونها دارند. فلم تر عین، یعنی پس ندیده است چشم نعمتی که کرامتی که اهل جنت دارد. ولم تسمع اذن، و گوش شنیدگی نیست. ولم یخطر علی قلب بشر، و حتی خطور به قلب انسانیت نکرده است اون نعمتی که الله سبحانه و تعالی برای اهل جنت آماده کرده است. رواه مسلم، این حدیث را امام مسلم رحمه الله روایت کرده است. پس این بود حدیث 1882 کتاب ریاض الصالحین که کمترین مکان اهل جنت برابر به 10 اون ملک و دارایی که یک پادشاه دنیا دارد برابر به 10 دارایی یک پادشاه دنیا هست. اکنون اون کسانی که بالاترین مقام و جایگاه های جنت هست اون را چشمی ندیده است و گوشی نشنیده است، حتی در فکر و خیال انسان آن نمی آید. پس این بود حدیث 1882 کتاب ریاض الصالحین. بعد از این امام نووی رحمه الله حدیث 1883 کتاب ریاض الصالحین را می آورد و می گوید و عن ابن مسعود رضی الله عنه قال، یعنی از ابن مسعود رضی الله عنه روایت است که گفت قال رسول الله صلی الله علیه و سلم، میگه رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودند که اینی لأعلم آخر اهل النار خروجا منها، رسول الله میگوید هر آینه من میشناسم آخرین دوزخی را که از دوزخ میبراید، آخرین دوزخی که از دوزخ میبراید رسول الله میگوید من اون را میشناسم و من اون را میدانم. و آخر اهل الجنت دخولا الجنت،
و آخرین اهل جنت که به در جنت می درآید، رسول الله میگه او را من همچنین میشناسم و میدانم. رجل یخرج من النار حبوا، اکنون میگوید مرد میبراید از دوزخ حبوا، یعنی که کنلغشه کرده به زمین خودش را شکیده شکیده از داخل دوزخ میبراید، از داخل آتش میبراید. فیقول الله عز وجل له، پس میگوید الله عز وجل برای این مردی که از داخل دوزخ کنلغشه کرده و بیرون برآمده است، الله سبحانه و تعالی براش میگفته است که اذهب فدخل الجنه، میگفته است ای مرد رو داخل جنت شو. فیأتیها، پس میگه این مرد نزد جنت میآید. فیخیل الیه انها ملأ، پس تصور کرده می شود، یا که بگم در خیال این مرد می آید که هر آینه این جنت پر هست. جنت را نگاه میکند، در خیالش، در پیش چشمش جنت پر میتابد. فیرجعو، پس میگه این مرد بر میگردد از نزد جنت. فیقول یا ربی وجدتها ملأ، پس این مرد میگفته است که ای پروردگارم جنت را پر یافتم، جنت پر است، جای در آمدن ندارد. فیقول الله عز وجل، پس الله سبحانه و تعالی باز این مرد رو میگفته است که اذهب فدخل الجنه، یعنی برو داخل جنت شو. فیأتیها، پس میگه این مرد نزد جنت می آید. فیخیل الیه انها ملأ، پس در خیال و در چشم این جنت پر میتابد، جنت رو میبیند که جای در آمدن ندارد، جنت پر است. فیرجعو، باز میگه این مرد میگردد. فیقول یا ربی وجدتها ملأ، پس میگوید ای پروردگارم جنت را پر یافتم. فیقول الله عز وجل، پس میگه الله سبحانه و تعالی له، برای این مرد میگوید که اذهب فدخل الجنه، یعنی برو داخل جنت شو. فإن لك مثل الدنیا و عشرة امثالها، پس میگوید هر آینه برای تو مثل دنیا و 10 برابر از دنیا کلانتر برای تو از جنت داده می شود. یعنی تو در جنت جای برای تو هست که دنیا و 10 برابر دنیا هست. او این لک مثل 10 امثال دنیا، یا الله میگفته است که هر آینه برای تو مثل 10 برابر دنیا برای داده می شود. فیقولو، پس میگه آن مرد 2 بار 3 بار به نزد جنت رفت، دید که جنت پر هست. پس میگوید اتسخرو بی، یعنی میگوید ای پروردگارا آیا با من مسخره کرده، مرا مذاق میکنی؟ او تضحکو بی، یا تو به حال من میخندی ای پروردگارم؟ و انت الملکو، و تو ای پروردگار پادشاهی مطلق هستی، پادشاهی به حد و کنار هستی ای پروردگارم، تو به حال من میخندی و تو مرا مسخره میکنی؟ میگه اون مرد از تعجب وقتی 2 بار 3 بار رفت جنت رو دید که پر بود، این طور میگه عرض میکند. قال، راوی میگوید، راوی یعنی که ابن مسعود رضی الله عنه میگوید فلقد رأیت رسول الله صلی الله علیه و سلم ضحك حتى بدت نواجزه فكان يقول، میگه دیدم پیغمبر صلی الله علیه و سلم رو که خندید، یعنی این گپ رو گفت، این حدیث رو گفت و خندید. حتی بدت نواجزه، حتی میگه به اندازه ای که نمایان شد میگه دندانهای کرسی پیغمبر صلی الله علیه و سلم. فکان یقول، پس میگه پیغمبر صلی الله علیه و سلم میگفت ذلك ادنا اهل الجنه منزلتا، یعنی این کمترین جایگاه اهل جنت است، این برابر 10 دنیا کمترین جا برای اهل جنت هستند. اهل جنت از این 10 هم زیادتر و بزرگتر و کلانتر را صاحب می شوند. این حدیث متفق علیه می باشد. این بود حدیث
883 کتاب ریاض الصالحین. بعد از این امام نووی رحمه الله حدیث 1884 کتاب ریاض الصالحین را می آورد. ان شاء الله درس امروز را در همین جا به پایان می رسانیم و از این حدیث 1884 کتاب ریاض الصالحین درس آینده خواهیم گرفت. پس این بود درس امروزمان. به همین درس امروزه را به پایان می رسانم تا درس آینده. الله حافظ و مددگار. بارک الله فیکم و جزاکم الله خیرا و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.